چطور میتونید این کارو بکنید؟ من هیچی، به فکر جمال باشین، ناسلامتی دوستتونه. چند بار بگیم نمیدونیم خانم. خانم ما نه ایشونو میشناسیم نه از عقدشون با جمال خبر داریم. نه مامان، این دوتا دروغ میگن. اینا شاهد عقد من و جمال بودن. حرفمو باور کن، من دارم میگم دیگه. اینا دارن دروغ میگن. به ما رحم کن خانم، ما آدمای شریفی هستیم، داریم نون زن و بچه‌مون رو در میاریم. شما و جمال هر ارتباطی داریم برای خودتون نگه داریم، ما رو قاطی نکنیم. ببینید من دارم بهتون التماس میکنم، دارم منتتون رو میکشم. راستشو به مامانم بگین که وقتی منو جمال عقد میکردیم شما شاهد بودین، وگرنه اینا منو به یکی دیگه میدن، به عقد یکی دیگه. بعد شما هم تو گناه من شریک میشید. دارم بهتون التماس میکنم. هوری بسته دیگه. نه. یعنی چی؟ داری جلوی همه آبرومونو میبری دختر؟ ساکت شو. مامان اینا دارن دروغ میگن. بیا بریم. مامان ببین چی میگم، یه لحظه وایسا، دارم میگم اینا دروغ میگن. مامان ببین چی میگم. جمال من دارم میرم بیمارستان. غذا رو درست کردم تو آشپزخونه است. هر وقت گشنت شد بخور. داروهاتم برات میذارم. غذا تو خوردی اونا رو هم یادت نره. راستی اگه در زدن نمیخواد در رو باز کنی، من و فائزه خودمون کلید داریم. خودمون در رو باز میکنیم میایم تو. باشه جمال. یه وقت بیرون نری یا هوری. کی؟ هوری. اسم اون هوریه. کیو میگی؟ کی اسمش هوریه جمال؟ چه نسبتی باهات داره؟ مامان فقط یه لحظه صبر کن، میدونم که اینجاست. داری چی کار میکنی؟ من میدونم مامان، میدونم اینجا بود. هوری ببین چی میگه. گوش کن، وایسا. میگم وایسا ببین چی میگم. چقدر میخوای برای ثابت کردن این دروغت اینجا بچرخی؟ نه مامان من دروغ نمیگم، یه لحظه بخوام بیام. بیا بریم. نه مامان حرفمو باور نمیکنی. بس کن دیگه، بیا. نه مامان حرفمو باور کن، دارم راستشو میگم، گوش کن. هرچی باید میشنیدم و شنیدم. بیا مامان بذار یه بار دیگه بگردم، فقط یه بار بیا با هم دیگه بریم. مامان دارم راست. اون دوستای جمال اصلا تو رو نمیشناختن. الانم داری الکی منو اینجا میچرخونی که جایی که مثلا عقد کردی و بهم نشون بدی. آره برای چی منو دست انداختی هوری؟ عشق تو رو دیوونت کرده دختر. این کارو نکن. از خرش شیطون بیا پایین. نه مامان باید حرفمو باور کنی. اون روز انقدر که استرس داشتم نمیدونستم کجا دارم میرم. تو واقعا نمیدونستی کجا دارن عقدت میکنن؟ عاقدت کیه؟ یا چی داره میگه بهت؟ تو کدوم گوری اومده بودی؟ مامان حرفمو باور کن. بس هوری. اگه اون پسره دهاتی بی سواد پشت کوهی اینو میگفت باور میکردم، ولی تو اینو نگو. تو یه دختر زرنگ و تحصیل کرده که داری این حرفا رو میزنی. نمیتونم باور کنم. اصلا من هیچی. مطمئن باش هیچ کس دیگه هم این حرفای احمقانه رو باور نمیکنه. ولی شما باید باور کنی چون حقیقت اینه. اون موقع فقط داشتم به شما و بابا فکر میکردم. راست میگم پس برای همین اومدی عقد کردی؟
فکر نمی کردم انقدر چشم سفید باشی. نمیتونی هم که ثابت کنی. مامان من دارم ببین چی میگم. اگه بخوای بیشتر از این آبرو ریزی کنی مطمئن باش اول میرم باباتو با یه تیر خلاص میکنم، بعدم خودمو.